از یکی از دروازه‌های شهر ممنوعه وارد میشم. هوا سرد، نفس توی هوا معلومه، اما فضا به طرز عجیبی شلوغ و زنده است. هنوز کامل داخل شهر ممنوعه نیستیم، ولی اطرافش پر شده از آدمایی که انگار از دل تاریخ اومدن. خانم‌های چینی با لباسهای سنتی در کنار عکاسایی که هر جزئیات رو با دقت ثبت میکنن. اینجا خبری از عجله نیست. همه آروم راه میرن، میایستن، لباساشون رو مرتب میکنن و برای چند لحظه خودشون رو جای آدم‌های چند قرن قبل میذارن. این فقط عکاسی نیست، یه جور برگشت به ریشه ها، به زمانی که دیوارها فقط موزه نبودن بلکه بخشی از زندگی روزمره آدم ها بودن. پکن درست قبل از سال نو اینجا داره گذشته‌اش رو جلوی چشم ما دوباره زنده میکنه. کنار راه آبی که دور شهر ممنوعه کشیده شده، عکاسی هنوز ادامه داره. سرمای هوا توی حرکت لباس ها معلومه و هر کسی دنبال بهترین قاب ممکنه. اینجا گذشته فقط توی دیوارها نیست، توی ایستادن ها، توی تنظیم لباس ها و توی همین لحظه های کوتاه کنار آبی که قرن‌هاست دور این شهر جریان داره. به سمت دروازه اصلی شهر ممنوعه حرکت میکنم. برخی از این خانم ها با لباسای سنتی همراه ما قدم به قدم وارد میشن. بعد از کلی مترو سواری و چند تا ایستگاه زیاد رد کردن و اینا رسیدم به فوربیدن سیتی، این بازمانده از یکی از بزرگترین امپراتوری های دنیا. تونستم که بالاخره از 2014 نیومده بودم اینجا، تونستم بیام اینجا و قراره کلی عکس و ویدیو بگیریم از این مکان دوست داشتنی. ورود به اینجا حس عجیبی داره. دیوارهای قرمز اطراف ورودی با عظمت و شکوهشون یادآور قرنها تاریخ و زندگی امپراتورهاست. هوا هنوز سرد ولی حرکت جمعیت و لباسهای رنگی فضا رو گرم و زنده نگه داشته. هر قدم که نزدیکتر میشیم انگار گذشته و حال توی همین دیوارها با هم دیگه ترکیب میشن و ما فقط شاهد این لحظه های کوتاه اما پرمعنا هستیم. حالا وارد محوطه وسیع شهر ممنوعه شدیم. مدل ها با لباسهای سنتی چینی آروم و با دقت تو گوشه و کنار از خودشون عکس میگیرن. بعضیا عکاسای حرفه‌ای دارن که لحظه ها رو ثبت میکنن و هر کس دنبال بهترین زاویه و نور برای عکسشه. با اینکه هوا سرد و نفس ها بخار میکنه، فضا پر از حرکت و صدا و رنگ. جمعیت زیادی اومده، هم توریست ها و هم خود مردم محلی. همه با احترام به این مکان تاریخی همزمان دارن از زیبایی ها لذت میبرن. این صحنه ترکیبی از تاریخ و زندگی امروز. یادآور اینه که شهر ممنوعه فقط یه موزه نیست بلکه جاییه که گذشته و حال کنار هم نفس میکشن. مدل ها همچنان تو گوشه و کنار مشغول عکاسی هستن، ولی من مثل بعضیا آماده‌ام که وارد محوطه دوم بشم. قدم به قدم از محوطه اول عبور میکنیم و محوطه دوم با کاخهای باشکوهش آروم خودش رو نشون میده. مردم در حال حرکتن، بعضیا با قدم‌های سریع، بعضیا با دقت و آهستگی. پرچم‌های کوچیک دست بعضیا نشون میده خیلی‌ها با تور اومدن، اما همه با احترام به فضای تاریخی از زیبایی و عظمت این مکان لذت میبرن. نماهای کاخ‌ها، دیوارهای قرمز و سقف‌های طلایی به ما یادآوری میکنه که اینجا قلب فرهنگ و تاریخ چینه. هر قدم که جلو میریم ترکیبی از گذشته و حال در حرکت مردم و حضور مدل‌ها به شکلی زنده و ملموس دیده میشه. اینجا هر لحظه عکاسی و هر نگاه کوتاه شکوه زندگی چند قرن تاریخ رو بازتاب میده و ما شاهد این همزیستی بی‌نظیر هستیم. همینطور که دارم تو محوطه دوم میچرخم، نگاهم به یکی از مدل‌ها میفته که لباس فاخر پر از جزئیات به تن داره. حالا اینجا کاملا معلوم نیستش، ولی تاج روی سرش نشون دهنده شکوه و ظرافت دوران گذشته است. هر حرکتش با احتیاط و وقار همراه بودش و حضورش تو جمعیت مثل لحظه کوتاه از تاریخ که جلوی چشم ما دوباره جون گرفته بود. داشتم به مسیر همینطور ادامه میدادم که یهو متوجه شدم که ماه به خوشگلی هرچه تمامتر ظاهر شد و دو تا هواپیما دارن به صورت موازی حرکت میکنن. این در نوع خودش خیلی برای من لحظه خاص و جالبی بود که گفتم اینم از دست ندم وسط ویدیو. از محوطه دوم هم عبور میکنیم و به بخشی میرسیم که فضای متفاوت تری داره. دالونها پیچیده و ساختمان‌ها کوچیک‌تر، هر کدوم حکایتی از زندگی روزمره دربار و امپراتورها تو دل خودشون داره. دیوارهای قرمز و سقف‌های طلایی هنوز دیده میشن، ولی فضا صمیمیتر و آرومتره. انگار قدم زدن تو اینجا به گذشته نزدیکترمون میکنه. هر دالون و هر مسیر فرعی راهی به
گوشه‌های کمتر شناخته شده شهر ممنوع است، جایی که سلطنت فقط تو کاخهای بزرگ جریان نداشته بلکه در همین اتاق‌ها و گذرگاه‌های کوچیک زندگی روزمره جریان داشته. مدل‌ها همچنان در حال حرکت و عکاسی هستن و حضورشون تو این دالون‌ها یه جور همزیستی از زیبایی تاریخی و هنر امروز رو به نمایش میذاره. اینجا هر قدم یه یادآوری از ظرافت، معماری و زندگی درون دیوارهای شهر ممنوع است و از این گذشته ارتباطی زنده با فرهنگی که قرن‌هاست پابرجا مونده. این درخت در نوع خودش واقعا شگفت انگیزه. دست میزنی انگار مثل پلاستیک سفت شده یا مثل یه سنگ شده، ولی در نوع خودش چیز عجیب غریبیه چون سرسبزه و من اینو نمیفهمم. یه بار دیگه برگردیم پایین ببینید. فکر کنم از روی همین میشه فهمید که چقدر سفت و سخت و سنگی و صخره‌ای شکل شده ولی سرسبزه. و ما در نهایت به انتهای شهر ممنوعه رسیدیم. این نیمه مستند به تاریخ و معماری عظیم مجموعه کاخهای امپراتوری چین پرداخت، در واقع توی شهر ممنوعه. البته بعد از این ویدیو یه ویدیوی کامل دیگه هم به صورت 2K استریت ویو از این مجموعه میذارم با تمام جزئیات. البته دیگه در موردش توضیح نمیدم، ولی اینجا دیگه آخر خط شهر ممنوعه ما بود. خیلی ممنون که تا این ویدیو همراه بودید. به امید موفقیتتون. خدا نگهدار.